ریاست کارهای داخلی ولایت ختلان روز 6 آگوست سال 2024 درباره اشکار شدن یک باره 4 قاعده ویرانکنی یک راننده خبر داد. مرکز مطبوعات ملی ختلان گفت ساکن 39 ساله شهر باختر دلشاد عزیزقلوف در حالت استعمال مواد مخدر پشت فرمان ماشین نشسته، بر علاوه او ماشینش را به اجازتنامه 36 و با رقم بیگانه میراند. به بالای این همه از داخل ماشین عزیزقلوف حشیش و بنگدانه یافتند. میلیسا گفت این 4 قانون شکنی یک راننده در جریان یک ریدهای کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی آشکار کرده شد. گفته می شود در دوره چنین یک چاره‌بینی ماشین تمغه خوندای با رقم قید دولتی 6448391 که تحت اداره راننده عزیزقلوف دلشاد جورایویچ سال تولدش 1985 ساکن محله ختلان شهر باختر قرار داشت برای سنجش بازداشت کرده شد. خود عزیزقلوف یا نزدیکانش برای شرح ماجرا دسترس نیستند، ولی بنا به گزارش مرکز مطبوعات ملی ولایت ختلان ضمن سنجش معین کرده شد که راننده در حالت استعمال واسطه نشه‌دار قرار داشته به اجازتنامه مخصوص مقامات وکالتدار دولتی با آینه 36 کرده و با رقم‌های قید دولتی بیگانه واسطه نقلیات را اداره می‌نمود. همزمان در وقت گفتگو داخل автомاشین از بردان یک مقدار واسطه نشه‌دار نوی حشیش و بنگدانه نیز دریافت و مصادره کرده شده است. در حال حاضر وابسته به دلایل بالا ذکر نسبت به راننده عزیزقلوف دلشاد مواد مأموری ترتیب داده شده. تحقیق قضیه ادامه دارد. ملیس ختلان تاکید کرده است که رعایت حتمی طلبات‌های قاعده‌های حرکت در راه از جانب رانندگان یگانه وسیله است که هم رانندگان و مسافرانشان را صحت و سلامت به منزل می‌رسانند. در غیر حالت یعنی نادیده گرفتن طلبات قاعده‌های حرکت به جان خود راننده، مسافران و دیگر اشتراکچیان حرکت خطر جدی به بار می‌آورند.